هیلاری کلینتون دموکرات و دونالد ترامپ جمهوری خواه برای ارائه توانایی خود در صورت پیروزی در انتخابات ریاست جمهوری آمریکا و عهده‌دار شدن مقام فرماندهی کل قوا دیشب جداگانه اما در دو برنامه پی در پی تلویزیونی به پرسش‌های نظامیان و سربازان جنگ دیده و قدیمی پاسخ دادند. در این برنامه‌ها خانم کلینتون از توافق اتمی جامعه جهانی با ایران دفاع کرد و آقای ترامپ سیاست‌های خانم کلینتون در دوران تصدی وزارت خارجه آمریکا در دولت پرزیدنت اوباما را دلیل تشکیل داعش و تسلیم عراق به ایران دانست. جزئیات بیشتر در گزارش فرهاد پولادی. خانم کلینتون در این جلسه در پاسخ به سوالی مبنی بر اینکه سیاست وی در قبال تقلب و عدول ایران از توافق اتمی تهران با جامعه جهانی چه خواهد بود، گفت که مفاد توافق به شکلی تنظیم شده که تخطی احتمالی ایران از آن به وضوح دیده می شود. در مورد توافق اتمی باید بگویم که گمان نمی کنم که آنها به دنبال نقض آن باشند. بر پایه توافق که بر مبنی راستی آزمایی از رفتارهای ایران بنا شده، ما نظارت خوبی بر فعالیت‌های آنها داریم. در صورت ورودم به کاخ سفید، تمرکزم بر رفتارهای خرابکارانه ایران مانند فعالیت موشک‌های بالستیک، حمایت از تروریسم، دخالت در سوریه، یمن و دیگر کشورها، حمایت از حزب الله و حماس استوار خواهد بود. به عبارت دیگر، بدون نگرانی از برنامه اتمی آنها بر روی این مسائل متمرکز خواهم شد. دنیا را با این توافق امن‌تر کردیم و فقط باید در اجرای آن دقت کنیم. خانم کلینتون که از سال 2008 تا 2012 وزیر خارجه آمریکا بوده، بار دیگر قول داد که برای محو داعش اعزام نیروی زمینی آمریکا به عراق و یا سوریه در سیاست دولتش جایی ندارد. وی گفت که با بسیج کشورهای مسلمان و کردها و همچنین افزایش حملات هوایی داعش را شکست خواهد داد. آقای ترامپ که به حکم قرعه در این برنامه نفر دوم بود، سیاست‌های خانم کلینتون و پرزیدنت اوباما را دلیل پیدایش داعش در عراق و تقدیم این کشور به ایران عنوان کرد. But he came in, he said when we go out and he took everybody out. And really ISIS was formed. وقتی که او سر کار آمد اعلام کرد که سربازانمان را از آنجا خارج می‌کند و این هم موجب پیدایش داعش شد. این تصمیم بسیار بدی بود. ما از حضور در عراق چیزی به دست نیاوردیم. به نتیجه این خروج نگاه کنید. ایران هم اکنون کنترل عراق را در دست دارد و این به منافع آمریکا سازگار نیست. وی گفت که به اندازه کافی تجربه سیاست خارجی دارد که کشورهای مانند روسیه با پرواز جنگنده‌هایش در نزدیکی ناوهای آمریکا و ایران با قایق‌های تندروش واشنگتن را به تمسخر نگیرند. آقای ترامپ که سابقه خدمت در نیروهای نظامی ندارد، گفت که همکاری با روسیه میتواند به نابودی زودهنگام داعش منجر شود. وی گفت که در صورت ورود به کاخ سفید از مشاوره نظامیان ارشد آمریکایی بهره خواهد برد. کمتر از 3 هفته به اول مناظره رو در روی خانم کلینتون با آقای ترامپ باقی مانده است. بر پایه دو نظرسنجی رویترز و اکونومیست، خانم کلینتون با 2% محبوبیت بیشتر از آقای ترامپ جلوتر است. اما اگر ضریب خطای آنها لحاظ شود، نامزد حزب دموکرات و جمهوری‌خواه در رقابت تنگاتنگی برای ورود به کاخ سفید قرار دارند. فرهاد پولادی، صدای آمریکا.